This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. کلید تمرین پنجم. 1. تو نمی ترسی. 2. ما نترسیدیم. 3. ما نمی ترسیم. 4. شما نمی ترسید. 5. آنها نترسیدند. آنها می ترسیدند. 6. او می ترسد. 7. شما می ترسیدید. شما نترسیدید. 8. من می ترسیدم. من نترسیدم. 9. گربه از سگ می ترسد. 10. سگ از گربه نمی ترسد. 11. از این حیوان بترسید، خطرناک است. 12. بچه ها معمولاً از دکتر می ترسند. 13. شما از چی می ترسین؟ 14. تو دیشب از چه می ترسیدی؟ 15. من از هیچ چیز نمی ترسم.